بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند جان و خرد که از این برتر اندیشه بر نگذرد. پوهنتون وزارت تحصیلات عالی، پوهنتون جمعی، پوهنځی انجینری، دپارتمنت سیول، مضمون کانکریت 1، سمستر ششم. تعداد کردیت ها مضمون هم 4 کردیته. هفته اول درس اول مقدمه در مورد کانکریت که معلومات عمومی در مورد کانکریت خود شما به درس ارائه میکنیم و فعالیت های درسی و آموزشی که محصلین باید انجام بده یا کارخانگی اینا، انواع سمنت و انواع کانکریت. روش های ارزیابی هم کارخانگی، امتحان صنفی، پروژه و امتحان نهایی که همین قسمت کارخانگی که محصلین باید انجام بدم انواع سمنت و انواع کانکریت. Concrete 1, Chapter 1, First Lesson، درس اولی Introduction to Concrete to Reinforced Concrete، مقدمه در مورد کانکریت مسلح. Textbook Design of Reinforced Concrete که نویسنده و جی سی مک‌کورمک، ریزل اجبروند که ادیشن نهم ما و شما پیش میبریم. کورس کردیت دیوریشن پالیسی ان گریدینگ. اول میایم خود شما کردیت ها کورس همونطور که به شروع هم گفتیم مضمون کانکریت 1 شما کردیت 4 کردیت داره که به هفته 3 ساعت لکچره و 2 ساعت لابراتواره. محصلینی که حداقل 60 ساعت حضور داشته باشن به صنف و لابراتوار میتونن به امتحان فاینال شرکت کنن و محصلینی که 20 ساعت غیر حاضری داشته باشم نمیتونم به صنف شرکت کنم. کورس پالیسی و گریدینگ متده که کویز، اساینمنت، لابراتوار اینا چنجیبل 15% داره و گود کوئسشن ریلیتد تو د سابجکت، سوالهای خوبی که به ارتباط مضمون به ارتباط موضوع پرسان کنیم محصلین پرسان کنم از هر طریقی، چه طریق واتس اپ، تلگرام، از پورتال جمعی، ایمیل یا به حساب حضوری پرسان کنم. 5% سوال داره سر صنف نمره داره و امتحان وسط سمستر 20% نمره داره و امتحان ختم سمستر 60% نمره داره که مجموع میشه 100%. این روش نمره دهیه. میایم خود شما به شروع کانکریت ان رینفورس کانکریت. اصل بحث ما در مورد کانکریت. طوری که به صفحه میبینیم کانکریت یک نوع مواد ساختمانیه که این تقریبا از 7 نوع مواد یا 6 نوع مواد که با یکدیگر میکس کنیم ساخته میشه. موادی که به اینجا با میکس کانکریت نیازه سمنت، فاین اگریگیت، ایر یا هوای، واتر یا آب، کورس اگریگیت که همون جغل میشه به اصطلاح ما و شما و ادمکسچر. ادمکسچر ها باز میایم خود شما به قسمت از اون مفصل تشریح میدیم. همه از اینا سمنتار میایم خود شما انواع سمنت تشریح میدیم. فاین اگریگیت یا همون ماسه که ما میگیم او رو مشخص میکنیم که سایز یا چند باشه. ایر فیصدی رو مشخص میکنیم. آب به این ترتیب. کورس اگریگیت یا جغل سایز رو مشخص میکنیم و ادمکسچر مواد افزودنی که به کانکریت نیاز نیست خود شما مشخص میکنیم. Concrete is a mixture of fine aggregate sand concrete. یک مکسچر یا مکسی از ماسه و کورس اگریگیت که گریول میشه و سمنت و آب و هوای. یعنی یک مکسی از ماسه، جغل، سمنت، آب و هوا و دیگه ادمکسچری که نیاز داشته باشین که بیایم یک جا کنیم و اینا رو میکس کنیم. بعد از او چی بیایم در سر جا حضور ریخت کنیم یا پری استرس بی یک جای فعلا بریزیم و به جا دیگه ببریم استفاده کنیم. این میشه کانکریت. کانکریت میکس پروپورشن. میایم خود شما همین نسبت های میکس کانکریت رو میبینیم که چی رقمه به چی نسبتیه. همین موادی که قبلا گفتیم اگر به شکل خود شما نگاه کنیم از دست چپ میکس اولی به سمت راست حرکت کنیم با بالا خود شما سمنت داریم. حدود 15% از لحاظ حجمی سمنت به یک کتله کانکریتی به کار میره. 18% آب، 8% هوای و 28% فاین اگریگیت و 31% کورس اگریگیت. این برای نوع کانکریتیه که کانکریت
ایر اینترنت کانکریت باشه. ما دو نوع کانکریت داریم، یکی ایر اینترنت کانکریت، یکی نان ایر اینترنت کانکریت. که نان ایر اینترنت کانکریت یعنی آماد به قسمت پایین‌ازی. تفاوت از اینا به یکی اولی که ایر اینترنت کانکریت، ما قصداً میایم هوا رو به کانکریت اضافه میکنیم، یک ادمکسچر اضافه میکنیم که او ادمکسچر باعث هوازایی میشه به داخل کانکریت و این به قسمت بعدی خودش ما تشریح میکنیم. و به قسمت نان ایر اینترنت کانکریت، این کانکریت طبیعیه که ما ادمکسچری که هوازا باشه، یعنی به داخل کتله کانکریتی ایجاد هوا کنه، اضافه نمیکنیم. اگر به شکل خود شما ببینیم، میبینیم یک تفاوت جزئی وسط از اینا هست. ما اینجا میکس اولی داریم، میکس دومی داریم، میکس سومی داریم، میکس چهارمی. اگر به میکس اول و سوم نگاه کنیم خود شما، که میکس اول از ایر اینترنت کانکریتی که به او قصداً هوا اضافه میشه، و میکس دوم از نان ایر اینترنت کانکریت، میبینیم که فیصدی استیل، فیصدی فاین اگریگیت به این دوتا زیادتر از فیصدی کانکریت به میکس دوم و چهارمه. وقتی که فیصدی فاین اگریگیت بالا ببریم، معکوساً فاین اگریگیت رو مقاومت کانکریت هم تاثیر داره. که خوب نسبت ها رو بیایم خود شما باز به روش مکس دیزاینی که ECI 211 مشخص میکنه که او هم خود شما پیگیری میکنیم، بعد بیایم به او حساب ما فیصدی سمنت، آب، ایر، فاین اگریگیت، کورس اگریگیت همه رو مشخص کنیم. و به این ترتیب به مکس دوم و چهارم میبینیم که فیصدی لارج سایز آف اگریگیت زیادتره. یعنی به مکس دوم نگاه کنیم 51%، در حالی که به مکس اولی 31% بوده کورس اگریگیت، و به مکس چهارمی هم 51%، در حالی که به مکس سومی 31% بوده. باز این میریم خود شما به همون قسمت میبینیم. کانکریت and reinforced کانکریت، همین ادامه کانکریت و reinforced کانکریت. یکی از موادی که از اونجا داشتیم ادمکسچر بود. ادمکسچر چیه؟ ادمکسچر are material other than cement, aggregate and water. ادمکسچر یک موادیه که جدا از سمنت و اگریگیت و یا جغل و آبه، یعنی جدا از مواد سمنت، مواد ریگی و آبه. و این چی خاصیت داره؟ Admixture are added to concrete either before or during its mixing. admixture میتونیم خود شما که مواد افزودنیه یا در جریان میکس یا قبل از میکس که بیایم مواد در خود شما میکس کنیم به یک دیگر به مواد اضافه کنیم به کتله کانکریتی. Admixture change concrete properties. admixture خواص کانکریت تغییر میده. چی نوع خواصی؟ such as workability. ورکیبیلیتی کانکریت یا کارایی کانکریت بالا میبره. دوم کیورینگ، یعنی با کانکریت ایجاد آب میکنه، مثل کاتالیست بازی میکنه که بعد کاری که میشه نیاز به آبیاری زیاد نداره. تمپریچر، وقتی که هوا سرده میایم به داخل کانکریت ادمکسچر اضافه میکنیم که همو دمای ابتدایی کانکریت بالا میبره، از یخزدگی جلوگیری میکنه. و به این ترتیب به هواگرد میایم هواگرم ادمکسچر استفاده میکنیم که باز کانکریت سرد میکنه. و دیگه چیزی که تاثیر میگذاره سیتینگ تایم کانکریت یا همون زمان گیریش کانکریت. زمان گیریش کانکریت به تعویق میندازه یا به حساب زمان گیریش کانکریت اکسلریت میکنه، تعجیل میبخشه که زودی به زمان گیریش خو برسه. و کالر یا رنگ کانکریت، یعنی به همین منظور استفاده میشه. ورکیبیلیتی، کیورینگ، تمپریچر درجه حرارت، زمان گیریش همون سیتینگ تایم یا رنگ کانکریت. یا دیگه منظوری که خود شما داشته باشیم امروزه با بازار انواع و اقسام ادمکسچر هایی که ما میایم بعضی از ادمکسچر هایی که معروف و مشهور نشان میدیم. ادمکسچر ها هم به صورت مایع هم به صورت پودر به بازار یافت میشه که از اونها میتونیم استفاده کنیم. و به هر نوع کاری که خود شما منظور داشته باشه، این که به شکل پایینی عکسی که مانده شده میتونیم شما از اون ببینید که به انواع و اقسام روش هایی که ما هدف داریم میتونیم از اون استفاده کنیم. بعد میایم PCC and RCC Concrete. دو نوع کانکریت داریم به صورت عموم، PCC و RCC. باز هر کدوم از اینا چندین نوع کانکریت داره. میایم خودشون مشخص میکنیم که تفاوت وسط PCC و RCC چیه. چیزی اصطلاحی که معروفه با بازار کار انجینری. اول PCC
PCC یا پلین سمین کانکریت اگه به صورت مفصل تعریف کنیم میگیم او کانکریتی که در ازو استیل به کار نرفته باشه، یعنی سیخ گل به کار نرفته باشه، میشه پلین کانکریت. It is the mixture of cement, fine aggregate and coarse aggregate without steel. PCC مکسچری از ماسه، جغل، سمنت و آب که استیل به کار نرفته باشه. و RCC طوری که از نامی مشخصه Reinforced Concrete. Reinforced Concrete که با RC هم بعضی وقتا نشان میدم، یعنی کانکریت مسلح شده، کانکریت تقویه شده، کانکریتی که ما آماده باشیم توانمندی از ایر بالا برده باشیم. و ایر به عین ترتیب Reinforced Cement Concrete هم یاد میکنم. Reinforced Concrete هم بگیم درسته، Reinforced Cement Concrete هم بگیم درسته. هر کدوم از این اصطلاحات رو به کار ببریم یکی مشکل نداره. و تعریف از این is concrete that contain steel bar called reinforced bars or rebars. هر کانکریتی که برای مقاومت بخشیدن در ازو استیل یا سیخ گل به کار رفته باشه reinforced کانکریت میشه، یعنی کانکریت مسلح شده، کانکریتی که توانمندی از اون بالا ببره. به اینجاگاه به PCC و RCC مشخصه. اگه بیایم عکس‌ها رو کلانتر کنیم اونی میبینیم به دست راست کانکریت PCC مانده شده و به دست چپ کانکریت RCC که بزی استیل به کار رفته و بزی هیچ نوع استیلی به کار نرفته. اگه عکس کلانتر واضح‌تری بیایم بمانیم، یعنی به این طرف میبینیم که به حساب استیل داریم خود شما و به این طرف هیچ نوع استیلی نداریم که به کار رفته باشه. یا اگه بیایم به حساب واضح‌تر بمانیم difference between PCC and RCC. PCC همون کانکریتیه که هیچ نوع استیلی به خود نداره و RCC همون کانکریتیه که استیل به کار رفته. گذشته از شکل و نوع کاربردی و یا موقعیت کاربردی و فقط اون کانکریتی که استیل داشته باشه RCC یا RC Reinforced Cement Concrete هم درسته، Reinforced Concrete هم درسته، این RCC میگیم. و او کانکریتی که در ترکیب از او استیل یا سیخ گل به کار نرفته باشه میشه PCC. Concrete and Reinforced Concrete ادامه از او. Concrete has high compressive strength and low tensile strength. کانکریت مقاومت فشاری قوی داره اما مقاومت کششی کمی داره، یعنی نظر به مقاومت فشاری کانکریت مقاومت کششی کانکریت کمه، حدود 8 تا 15% مقاومت فشاری و مقاومت کششی میشه. Reinforced concrete is a combination of concrete and steel. Reinforced concrete یک ترکیبی از کانکریت و استیل، طوری که جلوتر خود شما گفتیم. The reinforcing steel is used to resist tension. پس به خاطری که مقاومت کانکریت در کشش کمه، برای ازی که بیایم این خودش ما تقویه کنیم از استیل استفاده میکنیم. استیل باز مقاومت کششی بسیار خوبی داره، پس به اون ساحه که کانکریت به کشش قرار میگیره، به تنشن قرار میگیره و مقاومت پایینی داره، پس میایم از استیل استفاده میکنیم تا مقاومت از بالا بره. Reinforcing steel can also be used to resist compression. به عین ترتیب از استیل خودش ما استفاده میکنیم که مقاومت کامپریشنی کانکریت را بالا ببریم. به عنوان مثال به کالم یا به سایه کامپریشنی بیم ها یا به سایه کامپریشنی صلبا، زمانی که به اونجا مقاومت کانکریت تنها تکافوی نمیکنه میایم خودش ما استیل استفاده میکنیم. پس استیل هم به تنشن هم به کامپریشن مقاومت خوبی داره، ولی کانکریت برعکس به کامپریشن بسیار مقاومت خوبی داره ولی به تنشن مقاومتی کمه. High advantage of reinforced concrete. میایم عنوان جدیدی که خود شما داریم، همو محاسن یا خوبیایی که reinforced concrete یا کانکریت مسلح داره او رو مشخص میکنیم که چیه. اول high compressive strength relative to unit cost. نظر به قیمت خوب از مقاومت بسیار بالایی برخورداره که یک خوبیه. دوم high resisting to effect of fire and water. مقاومت خوبی در مقابل آتش و آب داره نظر به استیل. استیل به مقابل هر دو مقاومت کم داره. استیل اگه با محیط آبی در تماس باشه زنگ میزنه، اکساید میگیره و مرور زمان کروژن میگیره و از بین میره، خراب میشه، پوده میشه. اما برعکس
کانکریت هرچی به محیط ابی باشه جوانتر میشه، مقاومت بالا میره. به این ترتیب در مقابل آتش سوزی، کانکریت مقاومت به مراتب بالاتری از استیل داره. استیل به آتش سوزی زود به نقطه هیلت پوینت یا نقطه تسلیم خود میرسه، اما برعکس کانکریت این چیز نداره، کانکریت مقاومت بیشتری داره. Reinforced concrete structure have high stiffness. استرکچرها یا ساختمانهای کانکریتی از ضرایب سختی بالاتری برخوردارند که همون ضرایب سختی باعث مقاومت بالاتر از اینا میشه. Low maintenance cost. حفظ و مراقبت ساختمانها کانکریتی مصارف کمی داره، مصارف زیادی نداره. Reinforced concrete structure have a long service life. ساختمانهای کانکریتی سرویس دهی یا عمر طولانی تری داره. عمر مفیدی که از اونها استفاده کنیم بالاتر نظر به ساختمان‌ها فلزی. Reinforced concrete is often the only economical material for footings, floor slab, basement walls and piers. کانکریت مسلح یا reinforced concrete عموماً اقتصادی ترین مواد یا اقتصادی ترین مواد ساختمانی برای تعداب‌های، برای سلب‌های، برای زیرزمینی‌های، برای دیوارهای زیرزمینی و برای پایلایی که میایم خود شما به تعداب‌ها استفاده میکنیم. Reinforced concrete offers architectural flexibility. به این ترتیب کانکریت مسلح یکی دیگه از خواص ازی که هسته، به مقابل آرکیتکچر از فلکسیبیلیتی خوبی برخورداره. شما میتونیم به هر شکل که خواسته باشیم قالب بندی کنیم و از کانکریت استفاده کنیم، در حالی که استیل نمیتونیم به همون شکل با آسانی در بیاریم. Reinforced concrete used local material like aggregate and only a small amount of cement and steel, which are items that may not be available locally. Reinforced concrete یکی دیگه از مزایای اینه که از مواد محیطی استفاده میشه. یعنی شما جغل، آب، ماسر از محیط استفاده میکنید. یک مقدار کم سمنت و فلزی که به کار میره و استیلی که به کار میره، در صورتی که به اون محیطی که شما از استفاده میکنیم تولید نشه از بیرون وارد میکنیم، که باز هم نظر به قیمت کلی تاثیر چندان رو قیمت کلی کانکریت نداره. Skilled labor are not as high for reinforced concrete construction when compared to some other common materials such as steel structure. اگه بیایم ساختمان‌های کانکریتی با ساختمان‌های فلزی مقایسه کنیم، اسکیل لیبر که یا ما شما میگیم همو کارگرهای ماهر مثل برنا و کسایی که واردن به کار ساختمانی، نظر مقایسه بین ساختمان‌های کانکریتی و فلزی، کارگرها در ساختمان‌های کانکریتی بسیار با وافر یافت میشه و معاش اینام پیه، اما با ساختمان‌ها فلزی نیازه که شما آدم‌های اکسپرت یا ماهر با مهارت‌های بالا داشته باشیم و به این ترتیب باز معاش از اونم معاش بیشتریه. اگه بیایم خودشون مقایسه کنیم میبینیم کارا ساختمانی کانکریتی بسیار با آسانی و افراد ماهر هم به این فیلد یا به این بخش زیاده، اما برعکس به ساختمان ها فلزی افراد ماهر کمتر داریم و از لحاظ قیمت خود هم تاثیر داره. Disadvantage of reinforced concrete. معایب بیایم خود شما چه کنیم که ببینیم چیه. یکی از معایب concrete has a low tensile strength requiring use of reinforcing steel. کانکریت همونطور که پیشتر هم گفتیم مقاومت کشیشی خوبی نداره و به همین خاطریه که میایم خود شما برای تقویت بخشیدن مقاومت کشیشی از استیل استفاده میکنیم، که بازم این معایب یا این به حساب نقیصی از این توسط استیل یا سیخگل برطرف میشه. Forms are required to hold the concrete until it's hardened. نیازه که قالب یا به حساب همین قالب بندی که انجام بدیم تا وقتی که کانکریت سخت میشه، کانکریت بگیره که کانکریت سخت بشه، که یک معایبه. اما استیل ما نیاز نداریم قالب بندی کنیم و چه کنیم.
In addition, false work may be necessary. بعضی وقتا نیازه که بیایم خود شما ساختمان بسیار بالایه، بس اونجا از قالب بندی پیشرفته استفاده کنیم که این هم از لحاظ قیمت تاثیر میگذاره. یکی فالس ورک، یکی فارم ورک. فارم ورک and false work are expensive و هر دو از اینا هر دو قالب بندی معنا میده که هر دو از لحاظ قیمت تاثیرگذار سر کار ساختمانی. یعنی به این ما مشخص میکنیم فالس ورک این کارهای میشه که ساختمان بسیار بلنده و یک تونلیه و میبینیم قالب بندی از این بسیار مهارت نیاز داره، این تاثیر داره. و فارم ورکر اگه بیایم خود شما ببینیم یک تعداد یک ساختمانه، همین قالب بندی از این که این هم به حساب تاثیر قیمت داره بالا چیز، اما با آن هم با همین مصارف خو اینا از لحاظ مقاومت، دیوریبیلیتی، پایداری خو اینا نظر به ساختمان‌های استیلی ارزان قیمت داره. دیگه از معایب کانکریت. Concrete has relatively low strength when compared to its unit weight. اگر کانکریت بیایم نظر به یونیت ویت یا نظر به وزن فی واحد حجم از اون مقایسه کنیم، میبینیم مقاومت یا پایینه. یعنی 1 متر مکعب وزن RCC تقریبا میشه 2500 کیلوگرم و 1 متر مکعب وزن PCC میشه 2000 تا 2200 کیلوگرم. اما 2200 تا 2500 کیلوگرم میبینیم نظر به ای که وزن اینا 2.5 تن میشه، اما مقاومت یا میشه حدود 200 یا 250 کیلوگرم فی متر مکعب، یعنی 1/10 یونیت ویت خور مقاومت یا پایین تره. High unit weight produce large dead load. انمی که کانکریت یونیت ویت یا بالای وزن بالایی داره، دد لود ساختمان یا وزن مورد ساختمان رو بالا میبره که همین دد لود corresponding increase in bending moment که bending moment یا مومنت به الیمنت هایی که تحت تاثیر بندینگ قرار میگیره بالا میبره. Concrete beams are relatively large. بیما کانکریتی نظر به بیمای فلزی کلانتره. اگه بیایم خود شما به طور مثال for example large story heights، اگه بیایم یک گدامه که در نظر بگیریم که اسپانیا زیاد باشه، اونی میبینیم دپت بیم زیاد میشه. اگر تالر بیلدینگ ها در نظر بگیریم، ساختمان ها بلند منزل، بازم میبینیم بیما از اینا نظر به فلز از شکل یا کراس سکشن کلانتری برخورداره که بنابراین اینها میشه نقیصه ها کانکریت. Concrete properties can vary widely. خواص کانکریت به صورت بسیار کلان متفاوته depending که این بستگی داره به چی؟ اون پروپورشن به نسبت های مکسینگ که میگیم نسبت سمنت، آب، کورس اگریگیت، فاین اگریگیت و ایر. دیگه ویدر کاندیشن، ساحه که شما به حساب یا آب و هوایی که کانکریت از او استفاده میکنیم. به زمستان سردی تاثیر داره سر کانکریت و به تابستان گرمی تاثیر داره سر کانکریت، در حالی که سر استیل هیچ کدام از اینا تاثیر نداره. و کیورینگ، نگهداری کانکریت به چی حالت شما نگهداری میکنیم. کد یکی از مشخصه ها برای دیزاین ساختمان ها چی فلزی و چی کانکریتی اینه که ما شما یک استاندارد در بکار ببریم و به اساس همون استاندارد بیایم خود شما برای ساختمان ها دیزاین کنیم. قبل از این که بریم به بخش دیزاین، به اینجا میایم کدهایی که خود شما یا استانداردهایی که خود شما از اینا میایم استفاده میکنیم اینجا نام میبریم. Building code requirements for structural concrete. Building code هایی که برای structural concrete ها یا ساختمان ها کانکریتی نیازه و ما از اینا استفاده میکنیم ایناه. یکی American Concrete Institute ECI 318 اپدیت 2019 از این میایم استفاده میکنیم که این اینستیتوت کانکریت آمریکا چه تولید شده از اونه و این دائم وقتاً میای اپدیت میکنه و این تقریبا در تمام دنیا به صورت وافر کاربرد داره و یک استاندارد یا کدیه که نتایج بسیار خوبی داشته. دوم
امریکن سوشیتی تستینگ آف متریال ASTM کدیه که فقط میایم برای تعیین مواد کانکریتی از این استفاده میکنیم. موادی که خود شما که به استیم از اونها استفاده میکنیم که ما مرغوبیتی رو تعیین کنیم که این مواد مرغوبه یا نه، مثل آب، ماسه، جغل، سمنت و ادمکسچر هایی که خود شما قبلا نام بردیم میایم از استیم استفاده میکنیم به این ترتیب استیل که این بزینجگاه ورژن های اینا را هم چه میکنیم. و دیگه یکی دیگه از کدهای معروف انترنشنال بیلدینگ کد انترنشنال بیلدینگ کد هم که ورژن 2018 از این به بازاره. از این سه کدی که ذکر شد ما و شما به کانکریت میایم استفاده میکنیم، چی به کانکریت اولی و چی به کانکریت دومی. به هر دو کانکریت میایم از اینا، یعنی تمام ساختمان های کانکریتی که ما در افغانستان میایم استفاده میکنیم به همین متد و به اساس ECI امریکن کانکریت اینستیتوت و تشخیص و تعیین مرغوبیت مواد اینا به اساس ASTM امریکن سوشیتی تستینگ آف متریال و به بعضی قسمت ها میایم خود شما انترنشنال بیلدینگ کد هم به کار میبریم که انترنشنال بیلدینگ کد هم نزدیک به ECI تفاوت چندانی نداره. میایم خود شما حالا شروع میکنیم به معرفی کردن مواد کانکریتی. یکی از موادی که به کانکریت خود شما به کار میبردیم سمنت بود. پس سمنت به نام پورتلند سمنت یاد میشه. پورتلند سمنت میایم معرفی میکنیم که چی نوع سمنتیه و پورتلند سمنت چند نوع داره یا تیپ داره. Types of Portland cement are defined by ASTM C150 and C150M90. انواع پورتلند سمنت به اساس ASTM C150 یا C150M که ورژن 2019 باشه. Standard Specification for Portland Cement. حالا میایم خود شما میبینید که همه ASTM C150 چند نوع سمنت معرفی میکنه و این سمنت ها چی مشخصات داشته باشه. بر اساس از این استاندارد ASTM C150 5 تیپ سمنت موجوده که به حساب تیپ هم مشخص میشه. اول تیپ 1 که تایپ اول هم به حساب گفته میشه. Common All Purpose سمنت. این سمنت معمولیه، یعنی سمنت معمولی که تیپ 1 معروفه. اما 4 تیپ دیگه علاوه از این که سمنته بعضی ویژگی‌هایی داره که تیپ اول نداره. به عنوان مثال اگه تیپ دوم بیایم خود شما در نظر بگیریم، low heat of hydration، به جریان مکس خو حرارت بسیار کمی تولید میکنه که از این خوبه به فصول سرما سال بیایم استفاده کنیم. یک و دوم چیزی ویژگی که داره some resistant to sulfide، به مقابل همراه سلفاید ها مقاومت خوبی داره که کانکریت تیپ اول نداره. تیپ سوم، این کانکریت معروف به کانکریت این سمنت معروف به سمنت زودگیره. high early strength، high heat of hydration. دو تا مشخصه های بسیار خوب داره که از این میایم وقتی که نیازه استفاده میکنیم. یک، زود مقاومت بالا میره که بین 3 تا 7 روز تقریبا مقاومت 28 روز تیپ اول میگیره. و دوم خوبی که داره به میکس اولیه و جریان مکس خود تولید حرارت میکنه که با فصول سرما سال هم میشه از این استفاده کنیم. تیپ 4 برعکس تیپ 3 کار میکنه. این لو هیت آف هایدریشنه، یک بسیار مقدار کم حرارت تولید میکنه، اما it developed strength at a slower rate than type 1 سمنت. این سمنت کندگیره، معروف به سمنت کندگیره که زمان گیریش از سمنت معمولی که تیپ 1 هم بود سلوتره، دیرتره. این دیرتر با مقاومت نهایی خود میرسه. و تیپ 5 used for concrete with exposure to high concentration of sulfide. این کانکریت معروف به کانکریت ویژه یا کانکریت مخصوصه. ویژگی و مخصوص بودن از این به اینه که به اون جاهایی که حمله سلفاید ها زیاده میایم از تیپ 5 استفاده میکنیم، مثل تعداب های پولا، مثل در قسمت هایی که دریا و آبی که با خود سلفاید داشته باشه میایم از این استفاده میکنیم. میایم بیشتر معلومات در مورد
انواع سمنت معرفی میکنیم. کانکریت made with type 1 پورتلند سمنت. کانکریتی که از تیپ 1 پورتلند سمنت ساخته شده باشه must cure about 2 week. حداقل باید بین خود شما 14 روز ایر آبیاری کنیم، 14 روز مرطوب نگاه داریم بعد از اینکه کانکریت رخ میشه. To achieve sufficient strain to permit removal of forms and application of small load. که بعد از 14 روز ما میتونیم قالب بندی اجیر قالبار انوار داریم و یک لود ناچیزی هم بالیزی وارد کنیم. small load هم میشه به حساب برداشت کنه. Concrete with type 1 Portland cement reach design strength in about 28 days. کانکریتی که از تیپ اول سمنت استفاده میشه ساخته میشه مقاومت نهایی یا مقاومت دیزاین خود به 28 روز به دست میاره. اما برعکس کانکریت made with type 3 Portland cement reach design strength in 3 to 7 days. کانکریتی که از تیپ سوم ساخته بشه، تیپ 3 پورتلند سمنت، این 3 تا 7 روز به مقاومت همو 28 روز هم تیپ اول میرسه که پس این سمنت زودگیره. یعنی عمر کانکریت عمر زمان گیریش کانکریت بسیار زود به او نقطه که دیزاینر تعیین کرده به او مقاومت میرسه. Concrete made with type 3 Portland cement produce high heat of hydration more likely to cause cracking. یکی از تقریبا معایبی که اگر متوجه نباشین که کانکریت تیپ سوم داره اینه که حرارت تولید میکنه به جریان مکس حرارت اولیه که همین حرارت اولیه اگر ما نتونیم او رو آبیاری کنیم، نتونیم مرطوب نگاه داریم، باعث کرک میشه با کانکریت که کرک باز خود از اون مقاومت کانکریت پایین میاره. Concrete used in seawater or some soil may be subjected to attack by chloride or sulfide. کانکریتی که در قسمت بر ساخته شده که آب بر با خود کلوراید و سلفاید داره، یا کانکریتی که تدابهایی که با خاک به تماسه، شاید که اگه ما خاک رو به حساب تست کنیم این خاک با خود کلوراید و سلفاید داشته باشه. بنابراین اگه همچون حالتی بود که ما دیدیم که به اونجا کلوراید و سلفاید موجوده و موجودیت از اینا به حد زیادیه، خوبه که بیاییم خود شما از کانکریت تیپ 5 استفاده کنیم که همون کانکریت ویژه یا کانکریت خاص ذکر کردیم به اونجا. Air-Entraining Admixtures. به قسمت تعریف کانکریت گفتیم دو نوع کانکریت داریم، کانکریت Air-Entraining و نان Air-Entraining. حال میایم خود شما ادمکسچر معرفی میکنیم که این به کانکریت تولید هوا میکنه. Air-Entraining Admixture for concrete must conform to either ASTM C260 or ASTM C618. Air-Entraining که به کانکریت به کار میبریم باید به اساس استاندارد ASTM 260 یا ASTM 618 باشه. هر کدام از این مشخصه ها داشت میشه که از او استفاده کنیم، اما خارج از این نمیتونیم استفاده کنیم. Air-Entraining Admixture produce a small air bubbles in the concrete. کاری که Air-Entraining میکنه، ادمکسچر Air-Entraining میکنه، به داخل کتله کانکریتی تولید حباب‌های هوا خورد میکنه و این حباب‌های هوا خورد چی فایده داره، چی مفیدیت داره که میایم به این قسمت. When water in concrete begin to freeze it expand. هر وقت آب به صورت عموم یخ کنه حجم زیاد میشه. وقتی که حجم زیاد شد اگه این به داخل کانکریت آب نفوذ کنه و بعد از او یخ کنه حجم زیاد بشه، کانکریت نان Air-Entraining باشه، کانکریتی که هوا نداشته باشه، پس این باعث ازملال یا شکست کانکریت میشه. اما اگر ما از Air-Entraining کانکریت استفاده کنیم، وقتی که آب حجم زیاد بشه همین قسمتی که آب زیاد میشه میره داخل همون کتله ها، همون حباب‌های هوا که باعث شکست کانکریت نمیشه. Expanding water moves into the space in the air balls. همین آب که حجم زیاد میشه میره داخل همون خلاگاه هایی که داخل کانکریت موجوده. In the air bubbles به داخل همین حباب‌های هوا
The water has room to expand. اونجا یک خانه برای آب که هرچی بخواه حجم زیاد بشه. Without creating internal pressure in the concrete. بدون ازی که به داخل ازی کانکریت تولید فشار بشه، یعنی فشاری ایجاد بشه بالای کانکریت. پس خوبه که برای تمام ساختمان هایی که به محیط آبی به تماسه ما به داخل مکس کانکریت Air-Entraining Admixture Air-Entraining اضافه کنیم یا ادمکسچری که تولید حباب های هوار بکنه. Concrete without entrained air will deteriorate due to freeze-thaw cycles. کانکریتی که به داخل از او Air-Entraining Admixture به کار نرفته باشه یا همو مواد افزودنی که تولید هوا میکنه استفاده نشده باشه، به جریان فصول سرما سال باعث شکست و ازملال کانکریت میشه. دوسته دفعه که سایکلش به فصل گرما کانکریت گرم میشه، حجم زیاد میشه. به فصل سرما آب به داخل یعنی به داخل خلاگاه ها کانکریت آب نفوذ میکنه و آب که یخ کرد حجم زیاد میشه. همین که حجم زیاد شد باعث شکست کانکریت میشه. Important for bridge decks and other concrete member exposed to freeze-thaw cycles. و این خیلی مهمه که ما برای تعداب های پول و یا دیگه ساختمان های کانکریتی که به محیط سرما با همراه آب در تماس باشه بیایم خودش ما از Air-Entraining Admixture استفاده کنیم. Other Admixture دیگه مواد افزودنی که خود شما داریم بعضی میایم اینجا معرفی میکنیم، گرچه با بازار بسیار با وافر انواع و اقسام امروزه. یکی Accelerating Admixture. Admixture که خواص زودگیری یا کنگیری برای کانکریت میده. اما such که ای ادمکسچر مانند چیه؟ such as calcium chloride reducing curing time. اگه بیایم خودشون کلسیم کلراید به داخل مکس کانکریت اضافه کنیم، کیورینگ تایم کانکریت پایین میاره. اونجا نیاز بود خودش ما 2 هفته به صابور چک کنیم، آب بدیم. وقتی که کلسیم کلراید به کار ببریم میایه این کانکریت زودتر به زمان گیریش خود میرسه و آبیاری کمتر میخواه. اما برعکس این 2 تا تاثیر بسیار بد داره. یکی کلور داره که کلور خودی مخرب برای استیل، برای فلز که نباید از استفاده کنیم. کلسیم کلراید can cause corrosion in reinforcing steel. چیزی که جلوتر گفتیم کلسیم کلراید یا کلور خودیو باعث کروژن یا زنگزیدگی یا فرسودگی استیل و آلومینیوم و دیگه مواد فلزی میشه. retarding admixture ای برعکس اکسلریتینگه. او اونجا زودگیر بود، ای کنگیر میشه. slow the rate of set of concrete and reduce temperature increase. ای کاری که میکنه کانکریت کنگیر میکنه. بعضی وقتا ما نیازه که بیایم از کانکریت کنگیر استفاده کنیم، مثل از این که بیایم خودش ما 100 کانکریتی رخ کنیم. ما نیاز داریم کانکریتی که امروز رخ میشه و کانکریتی که فردا میایه اینا با یکدیگر یک پیوستگی خوبی داشته باشه. بنابراین از کانکریت کنگیر استفاده میکنیم. وقتی کانکریت سمنت کنگیر با بازار موجود نبود، اما تیپ 4 سمنت که سمنت کنگیر معروف بود موجود نبود، مجبوریم بیایم خودش ما از ادمکسچر ریتاردینگ استفاده کنیم. Retarding admixture are useful when a large amount of concrete is to be placed and it's important to reduce temperature. زمانی که یک حجم کلانی از کانکریت خودش ما رخ کنیم، مثل تعداب‌های پولا، مثل سدای کانکریتی و مثل رخت میدان‌های هوایی، رخت پارکینگ‌ها و اینا همه تاثیر داره. بنان برای ازی که بزنجوگا 2 کار بشه، 1 درجه حرارت پایین بیاریم و 2 زمان گیریش کانکریت به تأخیر بندازیم، میایم از retarding admixture of cement استفاده میکنیم. retarding admixture prolong the plasticity of the concrete. یک کاری که میکنه پلاستیسیتی کانکریت رو بالا میبره. اونجا خودش ما حالت الاستیسیتی داشتیم و پلاستیسیتی داشتیم و این تاثیر از چیه؟ increasing the bond between successive pores. و
چسبش وسط خلاگاه ها زیادتر میکنه. دیگه مواد ادمکسچری که خود شما داریم سوپر پلاستی سایزر ادمکسچر بسیار خوبیه که یکی از تاثیر از اینه که وقتی که از این بیایم خود شما استفاده کنیم مقدار استفاده سمنت پایین میاره، نیاز نیه که خود شما از حجم بالای سمنت استفاده کنیم. و اول میبینیم که از چی ساخته شده. آرمیت فرم ارگانیک سلفاید، از ارگانیک سلفاید ها ساخته شده. سلفاید های طبیعی ارگانیک عضوی. سوپر پلاستیسایزر ماینتاین ورکیبیلیتی. تاثیرهایی که داره: یک، ورکیبیلیتی کانکریت یا کارایی کانکریت بالا میبره. دو، ریدیوس واتر سمنت ریشیو، مقدار آبی که خود شما با کانکریت استفاده کنیم پایین میاره که آب خودی و تاثیر داره سر پایین آوردن مقاومت کانکریت، پس خیلی خوبه. usually using less amount of cement. و دیگه تأثیری که داره مقدار از استفاده سمنت پایین میاره، پس خیلی کارایی خوبه. دوباره نام میبرم. ورکیبیلیتی، کارایی کانکریت بالا میبره. reduced water cement ratio، نسبت آب به سمنت پایین میاره و به عین ترتیب مقدار سمنت که به کتله کانکریتی به کار میبریم استفاده سمنت هم پایین میاره. Super plasticizers are used to produce self-consolidating concrete. یکی دیگه از کانکریت های ویژه که میگیم self-consolidating concrete. self-consolidating concrete کانکریتیه که شما اون به هر محیطی که بندازیم نیاز با ویبره نداشته باشیم، خود از اون تمام خلل و فرج قالب و داخل استیلار پر کنه و یک کتله کانکریتی بسیار پیوسته بدون سگریگیشن به وجود بیاید. With self-consolidating concrete, vibration is not required. اگر بیایم خودشون از این کانکریت استفاده کنیم ویبریشن نیاز نیه. To get concrete to flow around reinforcing bar and in congested area که برای تمام قسمت ها و ساحایی که بسیار خلایه اور بگیره. Self-consolidating concrete یعنی میبینیم که کانکریت از اون پمپ که ریخته میشه خودی جا به جا میشه. یعنی اگر بیایم این کانکریت خودش ما با آب ای حالت بری و بدیم مقاومت از این دیگه نصف اون مقاومتی که به دیزاین در نظر گرفته باشیم نیه. باید بیایم خودش ما از ادمکسچر استفاده کنیم. از کدوم ادمکسچر سوپر پلاستیسایزر که او حساب سلف کانسولیدیت کانکریت بسیار چه میکنه. طوری که به شکل میبینیم که کانکریت یعنی به مجرد که پمپ ریخته میشه خودی هموار میشه به هر سایزی که خواسته باشیم. ختم درس اولیه. سبحانك اللهم و بیحمدک اشهد ان لا اله الا انت استغفرک و اتوب الیک. در صورتی که محصلین سوال چیزی داشته باشم جایر به حساب نفهمم میتونم هم از طریق تلگرام، واتس اپ و یا از طریق پورتالی که جمی برای از اینا ساخته دانشگاه جمی میتونم سوال آخر مطرح کنم.